بچه آریانا سعید هستم. پیدا شدن پسر آریانا سعید. مهدی از مادر خود یعنی آریانا سعید می‌خواهد که او را بپذیرد. آریانا سعید در سال 1985 در کابل از پدر پشتون و مادر دری زبان متولد شد. وی در کودکی افغانستان را ترک کرد. آریانا سعید و خانواده‌اش بعد از استقرار در پاکستان به اروپا مهاجرت کردند و بعد از سپری کردن چند سال در سوئیس در شهر لندن سکونت کردند. علاقه وی از همان کودکی به موسیقی شروع شده و بعد از فارغ التحصیل شدن از رشته مدیریت تجارت تصمیم گرفت که به عنوان یک هنرمند در عرصه موسیقی فعالیت خود را آغاز کند. با وجود اینکه آریانا سعید در روزهای آغازین کار خویش با چالش‌های زیادی روبرو شد، اما بالاخره استعداد او با گرفتن جوایز زیادی در بین مردم مطرح شد. افغان پسرم قد بالا داری، چشمای خمار رخ زیبا داری. افغان پسرم قد بالا داری، چشمای خمار رخ زیبا داری. و اکنون او یکی از سرشناسترین هنرمندان افغانستان می باشد. به همین دلیل خبرهای زیادی در سوشال میدیا درباره این هنرمند دست به دست می شود و تازه ترین خبر پیدا شدن پسری است که ادعا می کند پسر آریانا سعید است و آریانا سعید او را در کودکی رها کرده و از پدرش جدا شده است. این شایعه در صورتی در صفحات مجازی دست به دست می شود که خانم آریانا سعید در یک برنامه تلویزیونی گفته بود که او نمی خواهد مادر شود. ما زیاد در این باره فکر کردیم و ما فکر میکنم ما طفل نمیخوام داشته باشم از خود. بچه آریانا سعید هستم. وقتی که من طفل 6 ساله بودم آریانا سعید از پدرم جدا شد. پدرم معتاد شد و زندگی شرکت آریانا تمام. نام پدرم نامش امین است. ایشان که پدرم ایشان یعنی از پدرم جدا شد و پدرم معتاد شد و پدرم وقتی که از معتادیش ترک کرد دیگه آریانا دیگه رفت که بچه به نام اسیب پیدا کرده که شورش کرد. این هم داستان از زندگی از پدرم است. آریانا سعید باز مادر اصلیم است. باز پدر 2 تا ازم کرد دوباره شورش کرد. بچه آریانا سعید هستم. بچه امین است. اما آیا ادعای این پسر جوان واقعیت دارد؟ خانم آریانا سعید تا حال درباره این موضوع اظهار نظر نکرده. ویدیو کلیپ های آریانا سعید در یوتیوب توجه بیش از 9 میلیون تماشاگر را به خود جلب کرده است. اکثر شعر و آهنگ های این هنرمند از ساخته خودش است. او اولین هنرمندی بود که آهنگ ماشالله اش در شبکه‌های جهانی پخش شده است. این هنرمند پس از ورود طالبان به کابل با هواپیمای آمریکایی حامل پناهجویان افغان و مقصد دوحه از این کشور خارج شد. چی کمالی تو بالا، سب نازی ماشالله،